خیلی خوب نیست. امروز حالم خیلی خوب نیست. باید چیزی سلام دوستان، من جین هستم. خیلی خوش اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشید. امروز میخوام در مورد سفرم به ایران براتون بگم. اما یک چیزی حتما بگم که گاهی اگر میخوام یه چیزی به فارسی توضیح بدم، چون واژگان خیلی خوب ندارم، ذهنم انگلیسی یا روسی استفاده میکنه. اما گیر نده ما شاید نه حتما زنرویس را اضافه میکنیم. من میتونم این عبارت را استفاده میکنم، گیر نده in this situation. امیدوارم باشه. خب یک سال پیش، نه یکی بیشتر بود، یک سال پیش یا و نیم من در مورد کشور ایران تو اینترنت تعطیلات زیاد خوندم و این عجیب بود که وبسایت روسی تعطیلات متفاوتی نوشتند. اما یک چیز خوب بود که توریستی روسی، مردم روسی در مورد ایران خیلی خوب نوشتند. کلمه ها خوب نوشتند. چون в России есть очень много стереотипов. There are a lot of stereotypes about Iran here in Russia. So we have a lot of stereotypes here about Iran. And that was important to clarify information from Iranians and from people who went there before. اما اون زمان وضعیت سیاسی خیلی خوب نبود و خانواده من گفتند که اون جنه رو خیلی خطرناکه، میدزدند و بلا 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 و من امیدوار بودم که همه چیز خوب میشه. I started to prepare some documents. برای ویزا گرفتن ما باید کد خاصی like special code از سفارت ایرانی بگیریم. سفارت من این نوشتن چون خیلی often like همیشه یادم رفت. سفارت Iranian Embassy. اوکی، سفارت. آره، برای ویزا گرفتن ما باید کد خاصی از سفارت ایرانی بگیریم. برای این وبسایت وجود داره. I just filled in form and send it. So این آسون بود و 3 هفته دیگه این کد گرفتم. با این کد به مسکو رفتم و ویزا گرفتم. و اگر وقت نداری و میخوای زودتر به این کد بگیری، نمیتونی یا نمیخوای صبر کنی، میتونی پول دادی like visa, urgent visa. میتونید urgent visa بگیرید، اما باید پول بدیم بیشتر از usual visa. ویزا گرفتم. خب راه برگشتی برام نبود. من از این سفر خیلی هیجان زده بودم، اما فقط با کوله پشتی رفتم. نمیخواستم لگیج بازار داشتم چون میخواستم be flexible. I wanted to be flexible. اما بعدش وقتی در ایران بودم من در مورد این یک کم پشیمون شدم، چون میخواستم همه چیز در ایران بخرم، اما نمیتونم این به روسیه بیارم. ناراحت شدم به خاطر این. اما برنامه برای سفر نداشتم، برنامه خاصی برای سفر نداشتم، فقط از اونجا لذت بردم و این مثل اون بود. میخوام برم راست میرم، میخوام برم پشت میرم، like this. So flexible, free and everything بدون برنامه. اما یکی ایده داشتم، خواستم جزیرها ببینم و
خلیج فارس. خلیج فارس این again it's 3 words but I always forgot. Okay, خلیج فارس. میخواستم خلیج فارس ببینم. رسیدم. برسم. So ببین داره بارون میاد. وقتی که رسیدم تهران اینترنت خیلی سریع قطع شد، یعنی بود مترجم و نقشه نداشتم. I had a feeling that ایران به من گفت خیلی خوش اومدید. وقت اول خیلی سخت بود حساب کردن پول ایران، چون تعداد زیاد تعداد زیاد صرف ها دیوانم میکرد. اما همیشه در مغازه، توی مغازه یا در مغازه، وقتی مغازه رفتم با پول کش یا پول کش، پول قند، نقد یا قند، کش، با کوپورس خریدم. It wasn't so comfortable because I had only a backpack and it was full of coupons, and when I need to take off something, so it was a little bit uncomfortable because it was noticeable. Yeah. اما یک لحظه عجیب داشتم یا خنده‌دار. یک لحظه خنده‌دار بود که تو خیابون یک مرد به من نزدیک شد و گفت تو توریستی، به من پول بدی. اون خیلی بلند بود و من یکم گیج شدم و تظاهر کردم. I hope it's right. تظاهر کردم که فارسی نمیدونم، بلد نیستم و نفهمیدم. همه چیز نفهمیدم. گفتم که I don't understand. Sorry, I don't understand. پول ندارم و خیلی سریع فرار کردم. این خیلی عجیب بود. Maybe he saw that all tourists have to pay him. I don't know. But I didn't get. And even I didn't want to get details about that. تهران یک شهر شلوغه و سبک رانندگی ماشین من را کم شوک کرد. I even don't know how to explain it there, so I couldn't understand the way how they cross the street. It was like, can I go? Or should I wait? I will run like this. I had doubt about everything that time. اما از قدم زدن در خیابون کوچیک تهران خیلی لذت بردم. و برج تاول آف آزادی، برج آزادی بسیار زیباست. خیلی قشنگه بود. و یک پارک پرنده دیدم. I found this park accidentally actually by walking, and I saw what's something interesting, and I went and saw a lot of kind of birds. I love the most one bird is like بوقلمو. We call it قبول بوقلمو. قبول. خیلی جالب بود. و باید بگم که در اون زمان بعد فارسی میخوندم و گاهی جاهای اشتباه بگیرم. گرفتم. اون وقت بعد فارسی میخوندم و گاهی جاهای اشتباه بگیرم. یک بار دستشویی مردونه رفتم.
بعد خدا رو شکر این خالی بود. It was empty. Nobody was there. ناراحت نباش. I even didn't notice because I didn't read the double. بعدش یک دختر به من گفت که are you crazy? What are you doing like this? من که جلد نشدم. Everything was fine. Don't worry. یک بار سعی کردم سوار مترو شوم و نمیدونستم فقط مردها اونجا بودند. فکر میکنم که دوباره جاهای اشتباه گرفتم چون نمیتونستم فقط یک زن اینجا ببینم. بعدش من به خودم گفتم که تو باید فارسی بیشتر بخونی. میتونی بخونی، برو به مغازه کتاب و چیزی بخر و بخون چون باید بهتره بخونی. آره. بعدش من در یزد چند کتاب خریدم. در تهران فقط 2 روز بودم. خیلی زیاد ندیدم، فقط زیاد پیاده روم. از صبح تا شب پیاده روم. اما I don't know, that city was like heavy, not heavy. Air and atmosphere of that city was really difficult for me because I couldn't breathe enough. Maybe because of I living in the forest, like من در جنگل زندگی میکنم. به خاطر این در تهران این خیلی سخت بود. I couldn't breathe, like I needed more trees, more nature, and air was so, I don't know, sick, like for me. Because of that, I went to another city. از اونجا با اتوبوس رفتم یزد و مردم به من گفتند که با اتوبوس نرفت چون خیلی فاصله سر بره، اون فقط قویر، like it's boring for you, so there is no anything to see. قویر قویر پوستینه. من قبلا گفتم که من در جنگل زندگی میکنم، به خاطر این قویر برای من خیلی جالبه، خیلی something new، این خیلی چیزی جدید و من مثل یک بچه کوچولو جلوی پنجره اتوبوس نشسته بودم. راننده اتوبوس خیلی باحال بود. این یک مرد پیر بود. به لهجه من خیلی میخندید. He was laughing a lot because of my accent. و یک بار اون I forgot the word. چیخنول, like apshi, like sneezing. He did this. این کار انجام داد و من یک عبارت من فکر کردم که من یک عبارت برای این وضعیت میدونم. من گفتم عافیت باشه. من این کار رو انجام داد. After that اون اتوبوس استاپ کرد، رفت بیرون و با صدای بلند میخندید. That was really funny. You know, he couldn't keep it inside and decided to let it go outside. و وقتی ما کنار مغازه استاپ کردیم، کنار یا نزدیک مغازه استاپ کردیم، all people, like همه از اتوبوس به من کمک کرد آدمز پیدا کند. نمیتونستم آدمز پیدا کنم و یک نفر به هر حال یک نفر فرق میده که آدمز میخواد چون من نمیتونستم این
نمیتونستم این توضیح کردم که من گفتم چیزی کوچیک میخوام در مغازه، چیزی کوچیک میخوام. من even I couldn't explain it in better way. After that one person to got it and said اون دامس میخواد. خیلی funny بود، خیلی خنده دار بود. I was wondering that مردم ایرانی خیلی باخلند که و اومده بودند کمکم کردند. All people tried to help me. That was great. That was really respect to all Iranians. Thank you so much. توی یزد با دوستم خوش گذشت. چیکار کردیم؟ خط کن. نه چیزی بد کار نکردیم. ما غذای سنتی خیلی زیاد خوردیم، خیلی خوشمزه بود و هیچ وقت در یک هفته اینقدر برنج و گوشت نخورده بودم. من در ایران مثل یک زن باردار شده بودم چون خیلی زیاد خوردیم و خیلی خوشمزه بود و нemiتونیم استاپ کنیم. آره، اما زیاد in the same time меня рот устал разговаривать. Жарко еще. Я северный человек, очень жарко для меня. 30 градусов сейчас, очень жарко. چی میخواستم بگم؟ من زیاد قدم زدم و حتی یک موزه دیدم، یک موزه آب دیدم. این خیلی فوق‌العاده بود، خیلی جالب بود چون معمولا موزه خود دوست ندارم. ما این موزه جالب بود. شما اگر توی یزد باشی؟ نه؟ اگر رفتی یزد، if you go to the Yazd, visit this museum of water. It's cool. That's cool museum. چیکار بیشتر کردیم؟ چند مغازه کتاب پیدا کردم. خیلی خوشحال شدم که چند کتاب چند کتاب خریدم چون در روسیه نمیتونیم کتاب فارسی خوب پیدا کنیم. اصلا نیست. I think there is not a good book here. اما اگر میتونی پیدا کنین خیلی گرونه. بله. ما با دوستم فیلم های انگلیسی نگاه کردیم، فارسی تمرین کردیم و با دوچرخه سوار شدیم. دوچرخه سوار شدیم. Like ride bicycles. That was cool. I made a lot of mistakes. باید قهوه بخورم و برمیگردم. When I went to make coffee, I remembered one situation, one case. It was in Tehran, and it was the bright example of Tarov. That was cool. I forgot to tell you about this. It's about driving. I will say it in English, okay? Because maybe it will be interesting for foreigners also. I was in the taxi and the driver tried to change direction, and we stopped like this when another car immediately appeared in front of us, and we were stuck, like this. And here started Tarov. So drivers were looking at each other and they just showed some sign to each other like, okay, after you here you are, you get. And it was like tick, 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 tick. They were moved like this, tick, tick, tick. So but nobody tried to go first. And that was so interesting that that driving style in Iran, that's crazy style. But other drivers were so patient and they were waiting after it finished, And
I don't know how to explain this terror. I think it's an important point in culture, like a kind of modesty or kind of politeness or this, I don't know, exaggerating kindness. Sometimes it has no reality, but that was really interesting because they were showing each other, but nobody tried to go. So I imagine if it would happen here in Russia, especially in the Moscow, in the big city, so I'm sure that it would finish by fighting or killing each other. So they would fight. So it happened a lot sometimes. People can kill each other for parking place if they are drunk, I don't know. But here they were so polite and so patient moment. That was cool. بعدش راهم باندراباز بود نزدیک جزیرها بودم. من 2 تا جزیره دیدم، قشم و خرماز و قشم جزیره بزرگ و نمیتونستم هم I couldn't visit all island because I didn't have enough time چون وقت کافی نداشتم. پرژین گالف خیلی قشنگه و خیلی تمیز بود و رنگ بیروزوwy, красивый нежный بیروزوwy цвет بود. حتی در شب شنا کردم. این زمستون بود و کسی در شب هیچ کسی نمیبینند. اما این خیلی جالب بود. میخواستم شنا کردم. من در روسیه میتونیم در زبان زمستان شنا کردیم. این درسته؟ We can swim even in the winter. For us it's good, it's normal. When I was in Qeshm, it was a great time because the water of sea went down because of special time of moon or something. And people, can walk from Qeshm to another small island just by step, just on foot. That was so cool. You can be careful with your steps because of different things, stones, and even sea animals. Yeah, but that was so cool. Like you can visit another one island. Yeah, Rangi Kuh. Also, I don't know how to say it. We visited some пещеры. Мы посетили пещеры. It was so cool. A lot of tourists there. Everyone was there, so I didn't feel that, I'm alone here. No. That was cool. And باغ بزرگ دیدم و کوه دیدم و نخل خوردم. نخل؟ نه خرما نه. In the center part of female palm. Yeah, it's like a soft cheese or a soft part. I don't know how to explain it, but those people eat it like a dessert, like something special, and that was interesting experience. So in تجربه جالب بود. جزیرها خیلی دوست داشتم، اما در مورد این نمیتونم زیاد چیزی بگم چون فقط غذا خوردم، استراحت کردم و قدم زدم. هیچی بیشتر. It was a heaven for tourists. рай для туристов. Просто отдыхай и ничего не делай. وقتی رفتن به خونه بود من گریه کردم و گفتم که من حتما دوباره میام. ایران خیلی دوست داشتم و فقط الان من صحبت میکنم و دلم تنگ برای ایران شده و باید بگم که مردم ایرانی خیلی مهمان نوازی هستند. بی‌طرف میگم، من خودم این دیدم، اما یک چیزی نفهمیدم که چرا مردم ایرانی از من پرسیدند که حال پوتین چطوره؟ کی میدونه؟ من نمیدونم. اون مой сосед.
نه این خیلی فانی بود، این خنده دار بود. آره اگر این ویدیو دوست داری لطفاً سابسکرایب کنی و لایک کنی. سلامت باشی. خدا حافظ. میبینمتون. پکا پکا. الان حالا میتونم سرم رو راحت روی پالش بگذارم. بیا استراحت کنیم.